از زراعت خاک ها شد سنبله، داروی مو کرد مو را سلسله. سنبله میشه این خوشه گندم جو، اینا رو میگن سنبله. خب زراعت میکنیم، اونجا یه زمینیه، قبلا خاک بوده، حالا من رفتم توش زراعت کردم، توش کلی خوشه های گیاهان در اومده. پس این عرضی که کار من بوده زراعت، این وجود زمین رو تغییر داده، توش خاک شده سنبله. حالا یا مو، موی خیلی تنک و کم پشتی دارم، حالا میرم دارو میذارم، حالا چه دارویی هم معلوم نیست، ولی میگه داروی مو کرد مو را سلسله، یعنی پرپشت. سلسله البته میشه زنجیر، منظور انقدر بلند که دیگه بریزه پایین مثل سلسله. پس این دوتا عرضه که یک چیزی ایجاد کرده، به وجود آورده. قبلا مو نبود، الان مو ریخته از سر من پایین. آن نکاح زن عرض بود، شد فنا جوهر فرزند حاصل شد زما. میگه ازدواج ما میکنیم، در اصل این کار ما عرض محسوب میشه، چون لا یبقا زمانه اینه. اینا همه این مثالاش مثالهایی هست که توی یه مقطع زمانی هست، توی مقطع زمانی بعدی نیست، ولی در همین مقطعی که هست باید یک چیزی به وجود بیاره، یک چیزی ایجاد کنه. یکیش نکاح زنه، نکاح ازدواج. میگه عرضه، آن نکاح زن عرض بود، عرض بود، عرض است، و شد فنا، فنا میشه، یا جدا میشن از هم، یا بالاخره زندگی از همینا رو جدا میکنه با مرگ، بالاخره فنا میشه این عرض ازدواج. ولی اینجا یک جوهری پدید آمده، جوهر فرزند حاصل شد زمان. جفت کردن اسب و اشتر را عرض، جوهر کره بزاییدن عوض. حالا اسبارم با هم جفت میکنن یا شترها رو جفت میکنن، این اینایی که پرورش احشام دارن، اون کارشون عرضه، حاصلی ولی داره، اینکه جوهری ایجاد میشه از این عرض، اونم کره است. جوهر کره بزاییدن عوضی هست که برای اون عرض کار کردنشون گرفتن. مثال بعد هست، آن بستان نشاندن هم عرض. بستان یعنی باغ، باغ میوه درست کردن. هست آن بستان نشاندن هم عرض، گشت جوهر کشت بستان نقرز. پس بستانی که ما ایجاد کردیم یک جوهری پیدا میشه، اون میوه هاشه که با کشت بستان گفته، یعنی وقتی میوه ها محصول رو بر میداریم، برداشت محصول از بستان، کشت بستان، جوهری هست که از اون عرض حاصل شده. مثال بعد هم عرض دان کیمیا بردن به کار، جوهری زان کیمیاگر شد بیار. شاه به غلامه میگه، میگه یه مثال دیگه این است که تو بری کیمیا به کار ببری. کیمیا یک صنعتی بوده که اکسیری به کار می بردن، با اعمال این اکسیر به مس اونو مثلا تبدیل به طلا می کردن. میگه حالا این کیمیا صنعتش و به کار بردن اکسیر عرض است. و
حالا ببینم تو این عرض رو به کار بردی، آیا جوهری زان کیمیا گر شد، اگر شد جوهری پدید، بیار ببینیم چیه. سیغلی کردن عرض باشد شها، زین عرض جوهر همی زاید صفا. یا فلز رو اگه سیغل بدید انقدر شفاف میشه که تبدیل به آینه میشه، آهن آینه شده، مثل اینکه جوهرش تبدیل شده. پس مگو که من عملها کردم، دخل آن اعراض را بنما مرم. شاه به این غلام میگه پس اینقدر نگو من فلان کار کردم فلان کار کردم. در اصل به ما دارن میگن که مهم نیست چه کارایی کردی، دخل یعنی حاصل اون کارایی که کردی، آن اعراض را به من بنما. مرم یعنی جایی نرو، وایسا، در نرو، رم نکن اصل معنیشه، ولی منظور که حالا برای قافیه آورده میگه جایی نرو، بیا نشون بده ببینم این همه کار کردی، عمل کردی، در تو چه اتفاقی افتاده. حالا این صفت کردن عرض باشد، خموش، سایه بز را پی قربان مکش. این که میگه این همه صفات که تو میگی یا صفت گفتن، همون علم، علم الیقین، چیزهایی که میدونی، این صفاتی که جمع کردی، این همه چیزهایی که بلدی، همش میگه عرض است، خاموش باش. و مصرع بعد میگه سایه بز را پی قربان مکش، یعنی اگه قربونی میخوای بکنی باید خود بز رو بکشی نه سایه‌ش رو. این یه مثالی هست برای اینکه یک چیز دیگر رو ما جای اصلش نشونده باشیم. این که مثلا یک سایه روی دیواره نشون میده یه نفر داره بزشو قربونی میکنه، نباید به همون بسنده کرد. میگه اگه اون سایه باید اصلشو پیدا کنید ببینید واقعا این بز رو داره قربانی میکنه یا نه. این یه مثال، یک ضرب المثل، یعنی چیزی رو فقط نمایشش شبیه اون اصل کار باشه. باز هم یک رجوعی هست به اون مسائل دانستن و دیدن. بز، خود بز رو بکشیم، این میشه عین عمل، عین این که این اتفاق افتاده. ولی دانستن این میشه این که ما نشون بدیم بز رو داریم میکشیم ولی هیچ عملی اتفاق نیفته. عرض کردم مثل این که یه هنری هست که تو پشت سایه رو پرده میندازن، توش قشنگ نمایش هم اجرا میکنن، ولی اونجا معلوم نیست واقعا این اتفاقات میفته یا نه، بلکه چون سایه است حقیقتی توش، یعنی واقعیتی توش نیست. خب از وقت خدا رو تلف کردی فقط. خب رسیدیم تا اینجایی که امروز شروع میکنیم، از بیت 958. این غلام که داشت باش صحبت میکرد و به شاه گفت که این کارهایی که کردی همش عرض بوده و ولش کن،
جوهر چی داری رو کن و اینا. حالا این غلام جواب میده، میگه گفت شاه بی قنوت عقل نیست، گر تو فرمایی عرض را نقل نیست. میگه اگر تو میفرمایی که عرض نقل نمیشه، پس این ممکنه باعث ناامیدی بشه، پس ما هر کاری میکنیم به درد نمیخوره که، چون که با ما که نمیخواد بیاد آن دنیا کارای ما. حالا من با همون زبان دینی صحبت میکنم الان، این که میگم میره اون دنیا، ولی اینا رو هفته های پیش توضیح دادیم که اصلا مسئلهش همش همین جهانه. یعنی در این جهان ما نیاز داریم برای مواقعی که از این وابستگی هامون یا از این اعتباراتی که بهش وابسته هستیم کنده میشیم یا اون اعتبارات سقوط میکنه، ما باید بتونیم سر پامون بیستیم. حالا میگه گفت شاه بی قنوت، قنوت میشه ناامیدی. در قرآن هم لا تقنطوا اومده، تو مثنوی هم دو بار، مطمئنم شاید هم بیشتر. مولانا از همون ترکیب لا تقنطوا یعنی ناامید نشوید استفاده کرده. میگه بدون ناامیدی عقل نیست. اگر شما میگی کارهایی که میکنیم با ما نخواهد اومد، مثلا من هرچی نماز و روزه و از این کارا کردم همه رو اینجا بذارم برم بیام اومد، پس این باعث ناامیدی من میشه. پادشاه جز که یأس بنده نیست، گر عرض کان رفت بازاینده نیست. همون مفهوم با یه عبارت دیگه میگه این باعث یأس بنده میشه، پس بنده چه نمازی بخونه؟ مثلا اگه عرضی که رفت به ما بر نگرده، گر نبودی مر عرض را نقل و حشر، فعل بودی باطل و اقوال فشر. فشر قبلا تو مثنوی یا بعدا در دفاتر دیگه چند بار با به صورت فشار اومده، یعنی حرف مفت یاوه. میگه اگر نبودی مر عرض را نقل و حشر، یعنی زنده شدن، اگه این اعراض تو همین جهان بمونه دیگه هیچ فرم دیگه به خودش نگیره، پس فعل بودی باطل. ما هر کاری کنیم وقتی مردیم همه مساوی میشیم با هم. اگه قرار باشد کارهامون نیاد با ما همراه نباشه، در اون لحظه که ما از اینا ساقط میشه از ما این کارها و عرصها، پس همه مثل هم میشن. فعل بودی باطل و اقوال یعنی حرف زدن هم فش بود، یعنی حرف